ده آلت شده میگو هانیه من همه چی نگم الان حال خوب نارم ارباب سلام. سلام قربان شما. خواهر امیرو بله لیزونه فیلم سری کن نرگس از ما؟ نه ضرور فرم بیارم بومم رو بیا مستقی نگاه شابیار بیارو بعد یک توی بطا بوسه بعد از پای خود سایبت هم خیلی تشنمه یک توی بطا بوسه یا ها رازه خانم رازه ما خود رو اومده دیده سرکنه خیلی کوه خیلی یک توی بطا بوسهش نگاه بزار که مریض من تو بسایی چشه؟ مریض با برای دویدار مریضم چش کنم بزنم باشه دویدو بچه ای باید دویدار خوش برای آنر چه مریض خشته برا دویدو بچه چیز نیتری معلوم نصفشونه نی سرما شاید میرسونی گردن همه نزدی اوی لباس به پشتی هم بیا بلام خب من مریضم خب من سرم دردی کنه برای خود برای دویدو که رضا نبود دویدو باید رضا بچه ایمو باید میگو خوش حدیثی برای میکردیم بس است برای اوی جوره من جرما صورت جرما سوزه وای وای قرآن می جوره رضا واسیده نابلو سارا پورا مثلا بگو ستاره خود بتم خیلی قربون ایدی برام برا ستوری و بیده علی و کورج دیگه علام نمو تو پسی خود بیاره من صورت جرما ازت سکنه بی دویران سه دفعهش تو داره ها تو دار سیگم من ستاره نیان صورتش نکفنه همه یوم مری کفنی وای خدا قربونت دای دیرا دستش بینندیت ایست به نظرم اینو بیرنه ایده خدایا مثلا اینو توفیق بازی کردن باعثش رو توضیح بریم که قریم اود قریم بی دزنین بی اترامین بی اما الان زدیدن نیست این تو چه مثلا همو بازی کردن زنه ده ازیاد میکنه احترامشونه مثلا دزنی هسته اما چه ازیاد شوخینی نه اچه دزنی هم هسته الان بازی هم فیل خواهم کنه دزنی بیچه نه هم هسته بیدی زینه دومینه بهتری خان تا اولینه بدبخت اولینه ولی کنن دومینه ساست به نزد بدبخت خب این خب موقع او تو چه مثلا بی ندیت پیش شده من از اون نوت تو پیش شده نبی نه دزنی یعنی نظام شو بیام بیام زامن شو بری چه بار حسین در جیرو نه بری مثلا نگفتم ایشایی نگم با نه یه کارجر می کاری کنه زمان شو بیامه خدا سی بی ندیت با شو اصخایی کنیم بازی کردیم نقش من فیلمی بازی کردیم طوری بی معذرت همش راستن چه کنسی در یا پوی با انشالله 3 سال دیش الان کشکلی نه داره 42 سال اون موقع دیگه با اردون کردی دون کشم پیلاسه برنامه تو نگاه تا شانی علی نیست وارداش تا یه هفته بنوی 11 بیا بالا حالا به خواهم نیتا اصلا شو خود دیار بیدی اصلا ای بخوصه تا ساعت 2 فقط دیار بید نه خواستی الا خوصه خواهمه یه بو مبرام زنده خوص زنگ کنیم باید بریم این راست کنیم نه نیتا ساعت دی کنه بی خوی او تونه باید یک کاجلی بزنی اصلا خراب و بیه یه دری بینیمش خود سرسینه خود برا راست شد ای خیلی در روی بارون باز زایمون مرتیلیه ببین جای راست کنی چه خیس نبون بدبختر رضا خو مریضم تو برسید سن زای نزی نه گوشیش خاموشه
سعی بگید چشمش تند و در سربازی نه واسه با مو یک کاری کنی از زندگی ما خرد ما اصلا خردی نیستم تنم نیست چش بمنه چشمش لا بماند دوار ما خویه بس بدي الزلة بلاش ماكو تو داره هرساندش بعد وقت يود سلامك بخويارك لازم باید اصحایی بهش کنی که این چندی ازیتش کردی تو زیاد کته چیزی نيزيمش با عدقه یه کادوی بسونیسیش ما الزعبة نيزيمش خون واش داش نص تو واش بزنه واش دردش نکن بری بوی پارس و یه چوب بمون بری خمام سلام دردی کن رضاوری بیاد تا جرما واش بنی که بری بود سرت زیادی دردی کنه ما وشو تاسانه بخور مریض من مریض واش بیاد سلام چشه بقى 3 روزگار سلام دردی که چشه دوستی بینندیت گفتی بیچه مریضم اینا خیلی زختنشون شو برید سای زخم اگه چی باور شو کنه چه مثلا اگه شاید درو چرده بود شاید نه چرا زل باسل زشت نشونش مامدش چه زشتی داره خب بالا تکمته پمه ازای دیت چیزش سی بینندیت باید نشون بری ای بو نشون شو بری چند دونه سب یه لحظه تمام اصلا خمایی چند سالی داد زشته ولش کن نه یه زشت. زخم یه لحظه بعد زخم تمام اصلا اینو بیره مرویش مامی پام دردی کنی کامی خب شد مال همین اینه مال همین زخمه سری استخون بگه مسویده و تمام چور بیره میتونم خوار ربر الان مثلا سر شیطنی شینم مس تا یه ساعت اوسی خانواری سون باید توری و ربرنش تا دیدای خورده کمرام صافا بود یه لحظه بردومه سشنشون یه لحظه برید تمام ایسی چه گوی مال مثلا پامه دردیای من اصلا وقتی پاتن داره ده آنها چه میگم هانیه راضیه بگیر رضا بیاد یا چوی بخوام بگیر رضا بیاد تو بونجش کو برای بیاد او داریت بیاد چوی بخیرو بونجش تا بیا نگم نیت بگه بیا تو بدبخت تو ایسه بگه بلند او بیاد یا او داریت بیاد چوی بخوام رازت تحتای نراست کار بلندش Rosa. Aí vem que deu. Que deu a mita, a nariz tá agora muito doido. Deu branco. Muito. Mas deu a dar só. Rosa, aí vem que deu a dar tá agora muito doido. چته خدا دردی کنه ها آره او گرم مثل نیو Sai. بخور او گرم مثل بیاد سراب صورتش ولی بیا بسم بتون ریزان سراب دست میسته گرم میگو خب بیا بسم ولی بیا Ele tá pedindo pra. گرم تو خیلی نمیره درا کتی نمیره درا ما تو داری کتی نمیره درا بیا بسر رازه اول سرجان بیا برای دوی دو نتی بچه ای رفتم رفتی نمیراش این کتا درا برای اول دو صورت بتا اول دو صورت بیاد چه میخواد آوردی سکتی برای پاهمی شیر او داره پاهمی شیر او داره او داره تصویر محال بی اول دو صورت بیاد حالا تو بشه تحت خمزایی داره واسه شکشوش ما دیشی بیاد بذار اول دو صورته اما اول خرید او نبوان اونی سرم دردی او او بذار صورت ساده سرم دردی او داره اول دو تمام صورته والله او دو صورت بیو بیو او دو صورت بیو چوی بخواه بیو مرادت بجرش همین واسه شکشو
بیا با جرما بیا مثل میری بشی برا تعتنه بیا بنش من تعتن نه ولی جرم بیا بنشی رو تا وصل اگه بری داخل شبشون نه حالا چی میشه تا یه تات خورده افتو بگیرش لباسش که چه سیفه بعد باز شبشون شو میشه تات شاشن چیکار اینو بگم همین هم بشور نه وش نه اینو شوش تعتنه بیا بنش داخل تعتن راحت ایگا اینه جرم چی میشه در تات جرم در دقیقه چیره بوزی بری داخل 5 دقیقه که به تعتن سرا بود تاتش رو بعد جرما رضا بیا صندوق بیچوی رضا او در صورتت بیاو یاری بچه نیتری جمع بود مریض خبر از دویدار او در صورتت ولی دویدار قرصه دیگه نخردی خب یا بطره بودی بچه ای منه مریض باب برای سیزن دارو خطا قرصه تبه خطا خوب ولی تای تحت یه خورده گرما بزنه وش اینو بو گرما بنوش خیلی خوبه بیا رضا بیرو بیا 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 رضا بیا Tam stara okula. من رفتم اون سر بونش کتابی بود اون رو دنیتا معصمه نه Başlamır o. Bunu stara sıra bunu yemişeydi. بیا رضا بیا سرد بی Qazaylı o. Zaha inanılır. بیا بیا رو Sabun nereye razı ya? کون دار میکنه کلی چند دار میکنه خبره دوش نکنیش و زون دوره المریض کنی او بدبخت از زونش نبره Ki ne? میدوره نگیری Fakat merizi dar. Ay, bir tane kuşu. رضا شوی بخیر تا بیام بریم هم با من کلاس کرده همون 11 نزان زرم کلاسی ده بوزه اصلا سوز نشه باور داریم تا افتو بناش تا بیان بالا سری مرجل گنا داره بخاطر شوی نبخه Ya tamam be ya. Rıza merizi. خبره تی دکتر خبره بری بری شو خبره دور بیا ازن خود بیا با یا امره تو لباس رو بشو میرن نمیشه نوری اخوانه ازم یک کارد بیا با این آیا خودم یه امزیاد بزنم بریزم برسه شو میسوزیت Ben kocama böyle şey damladım. ها Elenmez şu tarafa kocama bunu. نه یه اینش تو ایش بگن یک کاردی بیا میرو بیا ازم تو یه پارس او بیا بکتشو او نیتشو اینشونه تمیز بشو Hamuru bile. Süper.
حالا بهتره بدونی اصلا ریشهشون ایخردن سوز نیشه ولی با جرمه هاشونه بسم الله یه چند بزنم بریزم تشو صحبت هم کردین؟ سیچه جریان لسی 2 سال یا خورده این چردیم هم حالا ایت دونی بکن حالا خونی بیننده عزیز اما یه کمی حالا بهتره بود اصلا یه هفته حال خوی نهارم انشالله خوی بود ندرس بعد جریان ایده سال هستی توی گم شاید طریق تو سوال بوم سیسه درس مبل کردم ستاره مریضیش سنه مشکل ایبر سنه ایبر یه مشکلی داره هم باید سیتو بگم خیلی سواله سن سیسه را سربازی الان ما برم تای دویده رو بیام کل ای داستانه ریگم کل ای جریان ایده سال ریگم نسبت امیر بامد سنه هادی سنه کلان همه سنه گم الان حال خوی نهارم نونه چی سامو امیر سنس بدی بایده الان نونه امیر نگو خب الان چه خوب و همه رضا. سنه گم سیکو می قدم زنده ایم سختی کشیم نمونهش اون همه یه بگه خب یه ریتون و ای امیر ریتون بگه خب چه سوز کنه چه همین 4 تا مرج هستی رو بیان و یه بسینن بخرن یه تخمی بننم چه فشرم تا ایطوریه ایقدر پدرال ایقدر سختی کشن زنده ای الان نصف بیننده هم الان دیدگاه نظرشون به تو الان بده این همه سختی چی ماش چشی مال سنه سی اولاد مونیم سی که نقشت بد بی داخل فیلم الان نصف بیننده هم دیدگاه نظرشون به تو بده چون که من فیلم نقشت بد بی الان قشنگ جریان واقعی نونه الان این همه سختی چی میچشم سی سنه سی شانم سی آینده شانم خوب بون ایشا خوب بون خوبیش سی منه الان ما برم تو ما خوشحالی بون ایشا خوب بون الان به زندگی سختی بچشین من هی اصلا سخت بگذاره مزیده برای چی دل متره بیش رازه چه به تاسخه تو که مشاهده کنی ما رفتار عادی داریم با هم مثلا الان مزیدی ها اونه ما چلیدن مترشونه ما رفتم آوردم رفتم یه جای اومدم الان مثل چلیدن متر ما کلان رفتار عادی داریم با هم الان ما برم تایی دویده رو بیام خیلی سوال مونده همه شد تایسی کنده واخه برو جا سبره نه ماشی جرم میام اما برم بیام تیره برو نزدی تاس کنم یواش برای از اما از این بچه این هلانونه با خودت بدونی از سختی چشیم با خود تزم مدن الان من رام بیم خیابون و من صبح زی باید شاید خطوب بیمه پلاستیک برداشتیم نه باید حتما با باطیر بوم هی بگم کار انجام بدیانه الان بروزیته شوی خیرن سیرن دنیانی یه در ریشه درارن بس شونه فعلا سی اون روز شو بس شو این کار دایزنی میره کار دایزنی میره خیصدیش ایده نهار زیاده یه دونه نزنین بخرین بازم سلام عرض ادب و خسته نباشید خدمت همه بیننده عزیز بیننده عزیز خیلی معذرت میخوایم ما یون زنم خمردون رایتون در حالی و
ریتمش سوزه و به خاطر همین مرغل مجبورم برای خرجی زندگیم خرجی خانواده‌ام مجبورم تلاش کنیم از یه رای نون دروریم. سلامی دوباره به همه بینندگان عزیز. من امشب میخوام همه چیز را از 0 تا 100 به شما بگم و جریان این 2 سال چی گذشت و چی شد. اول از همه میخوام از خودم شروع کنم که همونطور مشاهده کردید امیر گفت اپراتور بودم و الان هم میخوام ثابت کنم. مثلا ارباب سلام. سلام قربان شما. خوبی؟ حال شما خوب است؟ قربون سلام ممنون. میشه یه زنگی به امیر بزنی و بگی چه اتفاقی براش افتاده است؟ امیر چه اتفاقی است؟ خب بگذاریم. امیدوارم متوجه شده باشید. ارباب میخوام یه کمی از خودت بگی. سلام و خسته نباشی خدمت همه بیننده عزیز. مثلا از اول کارت بگو که چطور شد که وارد کانال شدی، وارد ویدیو شدی. مثلا قبلش کجا بودی؟ برای بینندگان تعریف بده. شغل اصلی و کاری کردم تا هیچ خونمو زنگی مای کنالی تشکیل دیم با امیر و زهرا و مادر بزرگ و حاضی و اعظم و حسین و خیلی نقش بازی کنیم. تمام که نقش لدینش به نقش ارباب بازی کنیم. بعد از چند ماه بعدش زنگ به تو زدن یا همون اول کانالو زدن؟ اول که کانال کالو نزدن بیان من درش نقشی نداشتم. یه چند ماه خوشو فیلم گرفتن بعد زنگ بزنن. درست، من خودم بودم. یه مومنت این نقش ارباب بازی کردم کانال هادی. درست. به عنوان یعنی دامدار بیام زهرا کارگرم تین کاری که بود کانال کالو. درست. لری صحبت کن. کانال کالو ویدیو بعد از چند وقت بعضی مسائل بینو پیش اومد که با اصابی به یک زدا بودیم. کانال کالو نه ایسا با خانوادهش رفتن اداره کردن. درسته. من با خانواده اون کانال هادی نه. درست. فیلمی جاتون داخلش. حالا یه سری اختلافات ما دیگه از هم جدا شدیم. دیگه کانال کالو رو خانواده ایسا برد، کانال هادی هم به ما دادن. من قبل ای که فیلمبردار بشم، اپراتور بشم، درس میخوندم. 2 ماه اول که کانال را ایجاد کردم من مدرسه میرفتم. دیگه قبلش حسین ویدیو میگرفت. دیگه مجبور شدن حسین رو بیارن داخل فیلم. ما هم مجبور بیرم کسی نبی فیلم برداری کنه ازش. ما هم مجبور بیرم ترک تحصیل کنم فقط به خاطر که بتونیم خرج خانواده نداریم و یه درآمدی سیخمو داشته بویم. و 5 ماه اولی ویدیوها رو امیر آپلود میکرد. بعد 5 ماه دیگه من یاد گرفتم و بعدش خودم همه کاراشو میکردم. هادیه بگم امیر منه یا همون ایسا بگم؟ امیر شناخته یه تیشو. امیره. خیلی سوال مونده. در خدمت هر سالی بودم. مثلا بیننده الان تیخشو مونده که نسبتی اعظم با امیر چنه. خیلی سیشو جذاب که بفهمن. دوازده خواهم بهش میکنم بهتره. ما الان از همه جای خواهم ثابت کنم که نسبتی اعظم با امیر چنه. نسبت ما با امیر خواهر امیر. بله، همونطور که شنیدید اعظم خواهر امیر است.
اولش البته من بگم ایسا راحت ترم بگو لری صحبت کن راحت بود میرو خونه ما گه از یه تای کنالی بایدی گرون ها چه در باید سبو گه آقا و هادی پرست پرزنده تنه مثلا بسیار تنه درسته دیگه نقشه اله و تو داتو مزی چند جومه یعنی مثلا نوزاد آقایی یعنی همون رقیب درست ده همه تنه ادامه فیلم میده خیلی خشم مهمه واقعا مثلا اولین بار موبی چه بازی کردیم اصلا یه سیخ موبی خیلی لذت بخش بود خیلی حسی بهش داشتم ولی خب امیر این فیلمنامه مثلا خیلی سال پیش اتفاق واسه بی بی او ها دورش بید یه از طریق ای از اون فیلم نامه ده ساخت ها. جریان بی درست خب مثلا ایمن خوش گفت مثلا به این شدام به تاورشو بسازه سی مردم سرکر خوبه سی همه چی خوب امیر هم خیلی زحمت کشید مثلا امکانات خاصی نداشتیم فقط یه گوشی بی بازم به حال که مثلا مکان بازشی کردم پس این اینش هستم سوا 7 سالشی کردم جی قد سیم جزابی دونه میگوچ خیلی خشمشی ستاره بیو سلام بیارم بیا هادیه. ستاره دور منه بیا ستاره برا بیا بغلم دارای بکن ستاره بغل بابایی برا بغل بابایی عزیزم ای به دور هادیه نسبتی اعظم با امیر خواهر برادریه مزی هادی ایسا اینو جوله درسته زرا هندریمه درسته مادر بزرگم شمون اسمش بیگیله بیگیله هم مادرمه درست خونه شو کرده ها الا بلما بگو الا امیر و مجید و هادی دایم منن ناتوی دست و از یه طرف دم اکبر یعنی همون ارباب هم دوماشونه هادیه و یه سری از بینندیل پیام دادن که حسین واقعا کجاست سیشو مهم بی نظر لطف شو بی خواستم از همین هم بگم حسین الان واقعا داره در ارتش خدمت میکنه نیرو انتظامی نیرو انتظامی بله الان نیرو انتظامی اصفهانه درسته؟ مبارکه اصفهان الان داره خدمتی کنه فکر کنم تا 6 ماه آینده بیا پیشمون ستارت نونی ستار مکن من خیلی بدش نه اصلا نکنش نیجرم و دیگه ارواح زخمت نشون ده خواهم حالا یه بارده نشون بری جریان قشنگ بگی که همه بیننده متوجه و بون درسته خواهم حالا نشونش برم من فیلم شد بجارم خواهم توضیح شدم بعضی که گفتن ویدیو خواهیم بسازیم و کارش راحتره و دنی خواهد زور بزنی و کار سنگین انجام بدی ما بی خاطر دومم ویدیو اجرافتیم درست علتش هم و من میترسم واقعا زور بزنم چون زخمی رو بیام من تیر خردم و زخمی هم حالا زخم هم حالا همه بینن یه هم معذرتی خواهم نشون شیده درست شچمه برم حالا معذرتی خواهم یه زخم تیر خردم نگوین دروی کنم دیگه کارگری سیم خیلی سنجیمی مجبور رو بیام فشار تیمه درست فشار میومد سنجیمی نیترسم زور بزنم درست زور چیزی دیدم شو مثلا احساس درد چیدم دارید نیترسم راحت بخواستم در مجبور رو بیام فیلم بازی کنیم گنده نزوری به نیست کارش راحته رو من بی خاطر رو من میرم درست حتی از موقعی که کارگری کار کردم یا چند سال او پیمون کار من بیمه میرت نه حساب وقتی که من این کار بیمه من دیگه نرت حساب بیمه من قطعی 8 سال بیمه داشت اون 10 سال هم مثل چی ویلو بی اومد آزاد بری آزاد هم به نتیسم کنم بری زمه قط ولی شدم دیگه درست به همین خاطر رو من هی فیلم میگرفتیم الان خیلی در سالم مونده الان یه چیده به سال اینه که بیماری ستاره سنه واقعا ازم بیماری ستاره نگوی یه لحظه این نامیه شو بگم صحبت کن الان نامیه لهم در ویدیو فردا جریم بگو حقیقتش ستاره 6 ماهی چه یه توی جرفتش توی سیاه بردمش داخل بیمارستان درست نبیم ما کارگری کاری کردم من مادرش بودش
طوری نکنی بیا برا با این آره برا برای کنی بیا خوه کنی بیا بابا ما سی توش بردیمش دو چه وایلت این ناصر قلبش سر سینهش مثلا میخواست مرتبی 100% که باید سرای داخل قلبش یاد که اون همسل چیزی اصلا نیست لای چند بار مثلا مریضی بیباش توی دکتر اصلا دکتر هم نیگو که نه میخوان شاید چی داخل قلبی سرای کنه خب ده عمران دستش و بیمارستان لردگون بستری شده که با فوینار باباش اصفهان یک کار جریبی زن جزیره اومد مردی میشه اصفهان بیمارستان سمرا درست اورو بیمارستان که بودیم دویدروشن که آقای دیتسه میترالش گشاده یه قرصه یه مدنبات برای به استفاده این بهتری بود حالا که تا 9 ساله‌ای اگر چه بهتر نبود نیاز عمل داره عملش هم با شیراز انجام میده هیچیش هم ایوات رو نچردیم سی بیننده رو چه مثلا 6 ماه یه بار باید بردیم شه یه قرصه دویدری داشتیم من قرصه استفاده مثلا یه داخل فیلم قبل خیلی قبلا گفتیم گفتیم حالا بعضی ها بیننده نظری قشنگ متوجه نگیرین قشنگ بعضی ها مثلا نظر دارن چه ستاره مشکلی نداره و دروغ گفتن و فلان و چی نه حقیقت راست قلبی داره حالا نامیش هم هست اگر بیننده ستاره بخوای بیا شیشه بیا مشکلی با عادت شدیم حتی اگه آمو هادیه تا دوربین زلوشه فکر کنه حالا همون نقش خوشه داره چی فکرم الان نامش هم فیلم صبح جوریم حالا اینا صبح میشون فیلم صبح میشه باید نوشتی؟ ستارت ری شیشه وردیم حالا خیلی دهم سوال واسه هم خواهم بگم شو مثلا در خدمت هر چی خیلی بگرده قبل ای که حالا سازو نمیشی ببه نقشه لونرین بی مثلا شو سوال چی فیلم خونه ایجیرو خواستم بگم از همیره بگم موقعی که من داخل نقش نبیرم داخل ویدیو نبیرم خمیجی رفتم موقعی که ایمم یا الیجرو یا رازیه همه هانیه باید دیگه همه چی نبگوی خود دیگه بالاخره ها و جز حقیقت ما چیز دیگه نیگویم کلا حقیقتن حالا علی و رازیه درستیه که میزه ای فیلم مردوی کردن ولی خب به هر حال کسی نبی دخشو مجبور بریم فیلم میجروتن حسین پسر جپو خانواده بعدش خمام بعدش رازیه همو هانیه بعدش علی بعدش ستاره و نرگس ما فرزندل اکبر و اعظمی دیگه از همه رو بگم چه ثابت بود برای چیفت دفعه کتابت بریم میشم و یه چیز دیگه شاید هم سیشو سوال بود نه اینو کلا سوال سیشو که میگم ما نظرشون خوندم مثلا حسین سیسر را سربوزی نظر چند تاشو بین و چه دلیل را چه باعث و بیچه را حسین یه فایتر مبارزه‌ای تو چه خون و شیش نفتم که سی چه بترم و خارج مسابقه برام رزمی کاره چه بترم برن خارج مسابقه برام باید پاسپورت داشته بود زرنامه هم که بخواد داشته بود حداقل باید اجباریه 2 سال باید برای سربازی به یه دلیل را سربازی که بیا برای زنده خشه بسازه یا خون سی بفکر آینده خونم هادیه ده آینده شیخا بسازه ده به هر حال ده حسین مجبور رو بیده را سربازی ده اما فعلا که هی بعد از حسین الان تده نون داری هونه خطی تو بزرگ تایبات در خود و فش بود من هم درش بکنی که مشکارم بود ما هم عذرخواهی کنم یه کمی سرما خردم نیترم قشنگ صحبت کنم باید بخشین سب کن دوربین زلونتون ستاره چی کنی؟ برای چیف کتابت دفعه گفتم ایوه با علی ستاره علی و رازیه نه علی و تو اخوی رازیان از آن پای تلویزیونی فیلم میسازی سوال چی دوری؟
رضا باید بهتر بی اول می فیلم بی بهتر آگاهی توی کنال تشیدین سوبی و دونم بگم خب بر اساس ده مثلا انشالله و یا قد بهتر خمونم سی تو معرفی کنیم و زنده درست، عادی کم کم. مونه رسم رسومات مونه عروسیه شودی شیون انشالله مرور زمان مثلا سی تو فیلم میگیریم زنده اشارین زنده ای دیگه مونه دیگریم زنده عادی مونه سی توی فرستیم انشالله و حمایتش هم نیاز داره که مثلا کمش مکنین بگی ترکمون مثلا نکنین از همیرم وشو اصخایی کنیم که سی این نقشت بگم اگر با احساسات ناراحت و بریم با احساسات چو بوزه بازی کردیم خدا نکرده ناراحت و بینه دست ما از بزرگواری خشوبات ایمان بخشن حلال مکنن الان تو سر بس زیر صحبت کنی ریتش رو نیسته نه خم مری بعضیاش خجالتی چشان چون مثلا اگه به مدروی گفتی یا با احساسات تو حالا بازی کردی نزدشون هم خوندم یه بعضی هاشون هم مثل خود که ایمان بخشی ما در مخم مورد مثلا احساسش پشیمونی کنن چیگم مثلا سیچه ستار مثلا گوشی منه دسته 20 را این نقش مثلا سیچی طوری به اخلاقی در آوردم یا مثلا دی دسته 20 را دسته دومه با یاش برام مثلا دسته 20 را یا امیر اذیتی کردم مثلا یا زهران اذیتی کردم مثلا نقشه بی نقشه بی نقش بی دی بعضی از بینندگان مثلا ناراحتی بیان بگه خب و دست من ناراحتی بیان به بیرا میگن ولی من همیشه ای بخشم هرچی هم مثلا به بیرا میگفتن هیچ مشکلی نه من همیشه ای بخشم حلال شو کنم من تشویق فیلم واقعی و حسابی میدونستم میگم من حلال شو کنم ولی اونا هم باید من حلال بکنن دونی چیه درست حلال هم کنن از همین را گم ای بر قبل هیچ الان نیمه داخل نقش خیلی زحمتی چه سیما یا آرام زحمت چشیه ایتو چه داخل ویدیوهایت بین نیسته ایتو هیچ وقت نبین میگه نگم میگن شاید ایالوار بیام مزبور بیام برم کارگری کار کنم ولی مثلا داخل فیلم چی گفتن آقا مثلا اقتصاد کشور ضعیفه داخل فیلم مثلا گفتن آقا ارباب کلاوردار و آدم خسیسی و خرج نکنه از یفل نبی ول تا مثالی نوستیشون مثال بزنم مثال جیبی نه مثال سی اقتصاد کشور بزنم نه ولی تا اقتصاد تا بدون جرونیه مثلا آقا کارگری یا ما کارگری 15 میلیون بی درست های سیتی گم یا ما پیلی یک کارگر برابری کنه با یا ما یه معلم خب بعد اینو پیلشو یه اندازه یه معلمی که برای درس بره که در دولتی حسابو بعد یک کارگر ساده هم که برای کار کنه درآمد چو یکی بی او درآمد مثلا الان تخشو فکر کنه پیزیاری ولی او درآمد خرجی که بخواد بدون لباس چی بسونه نیرسی به خرجی واقعا گناهش هم مثلا نگیره او تو بی تا مثلا وسال همیشه گوشت قرمز نخرجی همین نهیگم مثلا او خرجی او خراج خونه او پیل چیه ما کاری چه خراج خونه بشی سی تا در حد توانم بی تا 15 روز به زوری بردش میگم نی بخر نمیر بی بعد بخر گناهش های من اجره استار برابر او تو چی با ویشا برسیام من نی رسیام مز دستمز کارگریم کفاف نیا واقعا اومیم داخل یوتیوب مزبور بیم اومیم داخل نقشه بازی کنیم یوتیوب خدا شکر هم بد نی خوبه بهتر از کارگریه حالا یه چیزی هم خواستم بگم الان بگمش یا فیلم صبح بگمش مثلا درآمد خمو و یوتیوب اید سال مثلا یه خواهم بگم چه کردیم درآمد کلیما اید سال و یوتیوب انشاءالله مرور زمان چند ایسیشی فقط همین طبقه بالا بین تنها درآمدی ما و یوتیوب تی اید سال همین بین نه ماشین پس انداز کنیم همین یه پس انداز مون خرجی و همین ساختمون بالا چیزی نه ماشین چیزی وایسریم نه مترسیم زمینی چی ماده باش استفاده نکردیم حالا بعضی اگه فقط بخاطر درآمد کاری که نه بخاطر یا سرگرمی بیام درست واقعا هم سی درآمد چی درآمدم خوبی نقش اصلی سی درآمدم واقعا در تاکوسن داشته دیگه از همین خواهم و تایتش و اصخایی کنم چون واقعا اینو نقش بیره و نقش یه جوری نقش بازیگری بی با این نقش بازی بی چه عادی بدرومه فیلم واقعی بدرومه بر اساس فیلم نامه بی ما اینو بازی کردیم حالا از همین رو از تایتش تو اصخایی کنیم و به حمایتتون نیاز داریم ان شاءالله که مثلا ترکمون نکنین دنبال میکنین به ما امید بدین که بتریم بسازیم دیگه از این ویدیو ارسیتون نرجس این زیاده هم سیرش قفه بود این خیلی شیخ خوشگه خوی خیلی؟ یه شیخ خوشگه نخطمون که نه؟ این دو میشه؟
ماشاءالله بگو دورم اینا داره استوی جرش وای توش بهتره بی؟ باش سیگو من مرا نکفتن من صورتش ستاره اومیره رضای اومیره راضیه اومیره زن مریضشن بدبخته نه چند روز شه؟ در 15 روز 21 و دوبی حالا یه ماه نوبینه نه؟ خیلی عاقل هوش داره 18 تیه بشمه که دورمه تیاش بگو نیکنه ماشاءالله بگو ماشاءالله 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 بسم الله الرحمن الرحیم لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم تیه به دورم مکو ماشاءالله به دورم بودش تاقشی تره بجلش گوست نشه نخوش تو جورتش تو جوتشه بلش کن خدا شکر دومنی آموزی باش دیار جپو بو خوش تیپی بو یه بشمه که دورمه ماشاءالله بگو بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءالله ای خدا شکر حالا ارباب خواستم بگم که خیلی سوال مونده سیشو من تمام نظرشون خونم از همین رو از تایته بیننده عزیز گم نظر خطونه بفرستین ما همه ایشون خونم پاسختونم ایدم خود یا خطی ده همه کاره خطی باید خود ده جوابشون هی بدی اصویه بشو بکنی بعدی خمم رضا راستی درباره وکیل خواستم بگم که یعنی همون اسما بود ها وکیل خواد بلخم بگم بهتره وکیل همو اسما هم خواهر اعظم یعنی خاله مو و یه دویی و یه بویه ها دیگه کلا خانواده ایم خانواده شلوغیم در کل خانواده شلوغیم کل این روستا فامیلیم خیلی سال مونده ای بر انشالله من ویدیوی بعدی همشه سیشون روی بو آشنایی بو درست دیگه زنده اشارین قولی دم سفت آست شونه سی تو بجرم رسم رسومات هجرین عروسی ده بجریم درسته زنده اشارین از این پس اخوام خیلی جذاب بجرم سی تو چه خیلی سی تو جذاب داره و بازم از همیری گم اصخایی و توی کنیم اگر کسی با احساسات کسی بازی کردیم چون واقعا نقش بیرن نقش بازی کردیم که فیلم واقعی داره و سوال چی دورین؟ همه بیننده عزیزه دوست دارم از دست هم ناراحت نبوین بله انشالله خب فعلا همه جایی بگو دوست دارم فعلا شب همه بخیر شب بخیر شب خوبی داشته بود نرجس نرجس گوشی جاره رضا عزیزم رضا